به نام خالق هستی. 7 اصل دستیابی به ثروت و کامیابی. اصل 7: هنر خوب زندگی کردن را یاد بگیرید. فصل 10: مسیر رسیدن به یک زندگی ثروتمندتر. آقای شوف در نقش خود به عنوان یک معلم به طور مداوم با من وارد چالش هایی می شد. به محض اینکه من اصول و روش های او را در موضوعی استفاده می کردم، او بلا فاصله یک اصل بنیادین و با اهمیت دیگر را ارائه می داد. هنگامی که من راه خود را در بازار فروش پیدا کرده بودم و پول بیشتری به دست می آوردم، او گفت: جیم، تنها یاد نگیر که چگونه کسب درآمد کنی، یاد بگیر چگونه زندگی کنی. من متوجه حرفهای او نشدم. در حقیقت من حتی توجه زیادی به آن حرفها نداشتم. با خودم فکر کردم من اینجام و سخت کار می کنم. برای رسیدن به اهداف تلاش می کنم و موفقیت را می بینم. آقای شوف در مورد چه چیزی حرف می زند؟ فکر می کند چه چیزی را در نظر نگرفتم؟ چه چیز دیگری وجود دارد؟ آقای شوف که گویی این افکار من را می خواند لبخندی زد و گفت: جیم، افرادی وجود دارند که چیزهای زیبایی آنها را در بر گرفته است، اما آنها احساس خوشبختی زیادی نمی کنند. برخی دیگر از افراد مبالغ هنگفتی از پول را جمع کردند و در عین حال هنوز فقیر هستند و در زندگی و روح خوشبختی کمی احساس می کنند. من از تو می خواهم هنر طراحی یک سبک زندگی را یاد بگیری، هنر اینکه چگونه باید زندگی کنی. من هم پاسخ دادم: خب وقتی پول زیادی به دست آوردم در این مورد فکر می کنم. در حال حاضر فقط باید یاد بگیرم که پول به دست بیاورم. درسته؟ آقای شوف سرش را تکان داد و گفت: نه جیم، ساده تر است که هنر طراحی یک سبک زندگی را با مقادیر کم یاد بگیری. در حقیقت با 50 سنت شروع می شود. با تعجب پرسیدم: 50 سنت؟ چگونه کسی می تواند با 50 سنت یک سبک زندگی را توسعه دهد؟ آقای شوف آرام خندید. او فروشنده تمام عیاری بود و می دانست که او در نهایت توجه من را به خود جلب کرده است. او گفت: تصور کن که کفاش کفش‌هایت را برق می اندازد. پسرک کفاش کار فوق‌العاده‌ای برایتان انجام داده است. در حقیقت تو یکی از بزرگترین درخشش‌های جهان را به دست آورده اید. هنگامی که برای این درخشندگی به او پولی می‌پردازی، در نظر بگیر چه نوع انعامی به او می‌دهی. با خودت فکر می‌کنی که باید به او 25 سنت یا 50 سنت بدهم؟ اگر دو مقدار مختلف به ذهن می آید، همیشه مقدار بالاتر را بده. تبدیل به یک فرد 50 سنتی شو. من فکر کردم که چیزی را متوجه نشده‌ام. گیج شده بودم و پرسیدم: چه تفاوتی می کند یک سکه 25 سنتی یا 50 سنتی؟ او در پاسخ گفت: بسیار تفاوت می کند. اگر تو بگی خب من فقط یک سکه 25 سنتی به او می دهم، این موضوع برای بقیه روز شما را تحت تاثیر قرار می دهد. تو احساس گناه کمی خواهی کرد و کمی هم احساس عدم اطمینان می کنی. و بعضی وقتها در طول روز به درخشش کفش‌های خود نگاه می‌کنی و می‌گویی من حتما آدم خسیسی هستم. فقط یک سکه 25 سنتی برای این درخشش. او ادامه داد: از طرف دیگر اگر تو برای انعام 50 سنت به او بدهی، در تمام طول روز احساس خوشبختی و اعتماد به نفس خواهی کرد. تو نمیتوانی تأثیر و تفاوت یک ذهنیت 50 سنتی را باور کنی. چند سال بعد یک مرد در دیترونیت بعد از یکی از سمینارهای من آمد و گفت: آقای ران،
شما امشب با توصیف نگرش 50 سنتی من را الهام بخشیدید. من تصمیم گرفتم کل زندگیم را تغییر دهم. روزی درباره من خواهید شنید. و او رفت. و البته چند ماه بعد وقتی مجدداً در دیترویت سخنرانی می کردم، همان مرد با لبخند بزرگی به سکو آمد و گفت آیا مرا به یاد می آوری؟ من جواب دادم البته که به یاد دارم. شما همان مردی هستید که گفتید قصد دارید زندگی خود را تغییر دهید. او سرش را به نشانه تایید تکان داد و گفت من باید داستانی را برای شما تعریف کنم. پس از آخرین سمینار شما در اینجا من در مورد راههایی برای تغییر زندگیم فکر کردم و تصمیم گرفتم با خانواده‌ام شروع کنم. من 2 دختر نوجوان دوست داشتنی دارم. بهترین بچه هایی که فردی میتواند داشته باشد. آنها هرگز هیچ مشکلی برای من ایجاد نمی کنند. با این حال من همیشه به آنها سختی دادم. یکی از چیزهایی که آنها دوست دارند حضور در کنسرت های راک برای دیدن هنرمندان مورد علاقه خود است. من تا قبل از آن همیشه با آنها مخالفت می کردم. آنها از من اجازه می خواستند که به کنسرت بروم و من می گفتم نه، من نمی خواهم که شما به آنجا بروید. صدای آهنگ آنها خیلی بالا است. این به شنوایی شما آسیب می‌زند و علاوه بر این افراد درستی هم آنجا حضور ندارند. همیشه نتیجه یکسان بود. آنها همیشه اصرار می‌کردند و می‌گفتند لطفاً پدر ما می‌خواهیم برویم. ما هیچ مشکلی ایجاد نمی‌کنیم. ما دختران خوبی هستیم. لطفاً اجازه دهید ما برویم. بعد از اینکه آنها به اندازه کافی خواهش می‌کردند، من با بیمیلی پولم را به طرف آنها پرت می‌کردم و می‌گفتم باشه، اگه اینقدر دوست دارید برید، بیایید اینم پول. این زمانی بود که تصمیم گرفتم تغییراتی در زندگیم ایجاد کنم و این کار را کردم. اعلامیه‌ای برای یک کنسرت با حضور یکی از اجرا کننده های مورد علاقه دخترانم را دیدم. بنابراین به باجه بلیط فروشی رفتم و خودم بلیط ها را خریدم. وقتی من به خانه رسیدم پاکت نامه را به آنها دادم و گفتم توی این پاکت ها بلیط هایی برای کنسرت راک هستند. من میدانم که این گروه یکی از گروه های مورد علاقه شما است. مرد در حالی اشک در چشمانش حلقه زده بود. ادامه داد جیم تو باید چهره آنها را می دیدی. من به آنها گفتم روزهای التماس و خواهش کردن به پایان رسیده است. آنها من را بسیار خوشحال در آغوش گرفتند. سپس از آنها قول گرفتم تا وقتی به کنسرت می روند آن پاکت ها را باز نکنند. میدونی چرا؟ چون که من اون بلیط ها رو برای ردیف بسیار مناسبی گرفته بودم. تمام آن روز من فقط خوشحالی و هیجان آنها را تصور می کردم و خودم نیز خوشحال بودم. پاداش واقعی من زمانی بود که آنها به خانه برگشتند. یکی از آنها به آغوش من پرید و دیگری دستهایش رو دور گردنم انداخت و هر دو گفتند پدر تو بهترین پدر دنیایی. چه داستان فوق‌العاده‌ای. این یک مثال جالب است که چگونه ممکن است تنها با یک تغییر کوچک در نگرش سبک زندگی خود را تغییر دهد. مسئله تنها یادگیری این نکته است که روح بخشنده‌ای داشته باشیم و یاد بگیریم یک ذهنیت 50 سنتی را توسعه دهیم. پول یکسان، سبک متفاوت. در اینجا یک تفکر مهم وجود دارد. از آنچه که دارید لذت ببرید و البته خواسته هایتان را نیز دنبال کنید. من سعی می کنم هر روز زندگیم این گونه باشد. یادگیری هنر زندگی کردن در واقع خیلی سخت نیست. حتی افراد با دارایی متوسط هم می توانند سبک زندگی آگاهانه ای را تجربه کنند. آنها به طور مثال و به سادگی پول نوشابه خود را پسنداز می کنند تا چیز بهتری بخرند، یا آنها به سینما نمی روند و در عوض به تئاتر می روند، یا با پسنداز پول خود در تمام طول سال به اندازه کافی پول برای سفر به اروپا و دیدن یک اثر هنری فاخر را
خواهند داشت. تمام پول خود را خرج نکنید، پس انداز کنید و چیز خاصی بخرید، یک چیز خوب و با ارزش، چیزی که در تمام زندگیتان خاطره خوشی به شما بدهد. به یاد داشته باشید که اگر تمام پولهایی که برای شکلات خرج می کنید را جمع کنید، این پول می توانید یک ثروت کوچک برای شما باشد و برای یک فرد آگاه کیفیت بسیار بیشتر از کمیت است. چند چیز گرانبها بهتر از یک خانه پر از آشغال و چیزهای به درد نخور است. سبک زندگی همانطور که در اینجا تعریف می کنم مسئله آگاهی، ارزش‌ها، آموزش و طعم نظم و انضباط است. این یک هنر است که شادی را به ارمغان می آورد. این یک تصمیم است که از تجربیات و امکانات زندگی لذت برد. شیوه زندگی به معنی گسترش دانش و تجربیات شما از طریق تأثیر کتاب‌ها، افراد، فیلم‌ها و ماجراجویی‌های جدید است. پس سعی کنید از همه چیز لذت ببرید و از هر کسی که با آنها در ارتباط هستید یاد بگیرید. به چیزی فکر کنید که امروز می توانید انجام دهید تا درباره خودتان و زندگیتان احساس ثروتمندتر و بهتری داشته باشید. یک بلیط کنسرت رزرو کنید، چند نوار موسیقی خوب بخرید، برای کسی گل بفرستید، برای کسی نامه تشکر بنویسید، برای سفری برنامه ریزی کنید، شروع به خواندن یک کتاب کلاسیک کنید. من شرط می‌بندم در فاصله کمتر 50 مایل از جایی که هستید مکانهایی وجود دارد که تا به حال ندیده اید، غذاهایی وجود دارد که تا به حال نخورده اید، تجاربی وجود دارد که تاکنون نداشته اید. این موضوع برای من صدق می کند. همانطور که می دانید من در آیداهو بزرگ شدم، جایی که بخشی از پارک ملی یلستون در آنجا قرار دارد و با این حال تا به حال من به آنجا نرفتم. می توانید تصور کنید میلیون ها نفر از سراسر جهان سفر کردند تا خرس‌های گریزلی و آبفشان فیتنول را ببینند و من یک بومی از آیداهو هرگز در آنجا نبودم. من به آفریقا رفتم اما به پارک ملی یلستون نه. آیا شما در زندگی خود یک داستان مانند داستان پارک ملی یلستون من دارید؟ آیا شما یک فرد نیویورکی هستید که هرگز به دیدن مجسمه آزادی نرفته است، یا فردی اهل تگزاس که هرگز به قلعه تاریخی آلامو نرفته است، یا یک کانادایی که هرگز از شهر اتاوا دیدن نکرده است؟ بیایید همه اهداف جدید را طوری تنظیم کنیم تا چیزی را از دست ندهیم، به ویژه آن چیزهایی که در دسترس ما قرار دارند. این کار احتمالاً نیازمند کمی ابتکار از سوی شماست، اما به پاداشهایی فکر کنید که در انتظار ماست. تمام کاری که باید انجام دهیم این است که اجازه دهید یک اقدام آگاهانه به خوبی از یک فکر منحصر به فرد رشد کند و این عمل مانند پلیس که رویاهای ما را با واقعیت تجربه جدید متصل می کند. در حال حاضر شما می دانید من برای ارزش ثروت مادی زندگی احترام خاصی قائلم، اما شاید حتی بعضی ها برای پول ارزش بیش از حد قائل شوند و یا حتی آن را بپرستند. پول اغلب قدرت‌هایی را به افراد می‌دهد که آن پول به خودی خود ندارد. به یاد دارم به آقای شوف گفتم اگر پول بیشتری داشتم خوشبخت‌تر و خوشحال‌تر می‌شدم، اما او پاسخ داد کلید خوشبختی داشتن بیشتر نیست. خوشبختی هنری است که باید مورد مطالعه و تمرین قرار گیرد. پول بیشتر شما را به چیزی بیشتر از آنچه که هستید تبدیل نمی کند.
پول بیشتر تنها باعث می شود زودتر به مقصد برسید. بنابراین اگر دوست دارید که خوشحال نباشید، باید بدانید که با پول بیشتر ممکن است بدبخت شوید. اگر دوست دارید بد اخلاق باشید، باید بدانید که پول بیشتر می تواند از شما یک آدم وحشتناک بسازد. و اگر دوست دارید کمی بیش از حد بنوشید، پول بیشتر باعث می شود که زندگی خود را در این راه تباه کنید. از سوی دیگر، اگر شما هنر سبک زندگی و شادی را مدیریت کنید، پول بیشتر به شما کمک می کند تا شادی و ثروت درونی خود را تقویت کنید. سبک زندگی چیزی فراتر از مقدار است. شما با پول بیشتر تنها می توانید بیشتر خرید کنید. سبک زندگی یک فرهنگ است. قدردانی از موسیقی خوب، رقص، هنر، مجسمه سازی، ادبیات و نمایشنامه سبک زندگی سلیقه‌ای برای چیزهای خوب، بی‌نظیر و زیبا است. اجازه بدهید این بحث را با یک داستان شخصی توضیح دهم. من و یکی از دوستانم برای خرید و سیاحت به کارمل کالیفرنیا رفتیم. در مسیر ما در یک ایستگاه خدمات توقف کردیم. به محض اینکه ماشین را در مقابل پمپ بنزین نگه داشتیم، پسر جوان حدود 18 یا 19 ساله به طرف ماشین آمد و با یک لبخند بزرگ گفت: می توانم کمکتان کنم؟ و من پاسخ دادم: بله، لطفاً باک بنزین را پر کنید. من انتظار آنچه پیش آمد را نداشتم. در این دوران عدم خوشرفتاری با مشتری، آن پسر با آواز و خوشحالی در تمام مدت چرخهای ماشین را کنترل کرد، شیشه ها و حتی پنجره های طاقی را تمیز کرد و من و دوستم کیفیت خدمات و کارهای او را باور نمی کردیم. وقتی صورت حساب را آورد به او گفتم: هی، تو واقعا کارتو خوب انجام دادی، متشکرم. او پاسخ داد: من واقعا از کارم لذت میبرم. این برای من سرگرم کننده است و من میتوانم با افراد خوبی مثل شما ارتباط داشته باشم. این پسر واقعا فرد خاصی بود. به او گفتم: ما در راه سفر به کارمیل هستیم و میخواهیم کمی شیربستنی بخریم. آیا میتوانی نزدیکترین کافه را به ما معرفی کنی؟ و او گفت نزدیکترین کافه تنها چند خیابان فاصله داشت. سپس او اضافه کرد: جلوی کافه پارک نکنید، کنار کافه پارک کنید تا ماشین دیگری به شما نزند. چه پسر خوبی! ما به کافه رفتیم و علاوه بر بستنی 3 شیر بستنی هم گرفتیم. سپس ما به جایگاه بنزین برگشتیم. این دوست جوان ما به سرعت به سمت ما آمد و گفت: هی، میبینم که شیر بستنی هایتان را گرفتید. بله، و این هم برای توست. او از تعجب دهانش باز مانده بود و گفت: برای من؟ و من گفتم: با این همه خوبی که در حق ما کردی، ما نمیتوانستیم تو را به یک شیر بستنی دعوت نکنیم. او شگفت زده شد و گفت: واو! وقتی که داشتم از آنجا دور می شدیم، از آینه بغل می دیدم که او ایستاده است و با لبخند رفتن ما را تماشا می کند. فکر می کنید برای این کار چقدر خرج کردم؟ تنها $2. می بینی؟ بحث ما پول نیست، بحث ما سبک است. آن روز احساس خلاق بودن را داشتم. در ورودمان به کارمیل من مستقیم به گل فروشی رفتم. هنگامی که داخل شدم به گل فروش گفتم: من یک گل رز ساق بلند برای این خانم همراهم می‌خواهم تا به هنگام خرید در کارمیل در دست داشته باشد. گل فروش که فرد چندان رمانتیکی نبود پاسخ داد: ما رز تکی نمی فروشیم. من گفتم: ولی من تنها 1 شاخه گل می خواهم. او گفت: خب این برایت $2 هزینه دارد. من شگفت زده شدم و گفتم: چیزی بهتر از 1 گل رز ارزان قیمت نیست؟
گل رز را با کمی طمأنینه انتخاب کردم و آن را به دوستم دادم. او خیلی تحت تاثیر قرار گرفت و هزینه آن تنها $2 بود. فقط $2. کمی بعد این خانم همراه هم به من نگاه کرد و گفت جیم، من حتما امروز تنها زن در کارمیل هستم که با خود گل رز به همراه دارد. علاوه بر درس 50 سنت، آقای شوف به من درس دیگری درباره انعام دادن آموخت. او به من توضیح داد که واژه انعام از کلمات تضمین سریع بودن می آید و او گفت حالا اگر انعام دادن به معنی تضمین سریع بودن است، چه موقع باید انعام داد؟ من میدانستم او میخواهد به چه چیزی برسد، اما هنوز کاملا مطمئن نبودم. پاسخ دادم وقتی غذا میخورید و خدمت رسانی خوب است، بعد از آن شما انعام میدهید. اگر شما خدمت رسانی خوبی دریافت نکنید، انعامی هم نمیدهید. او پاسخ داد نه جیم، تو نمیفهمی. افراد آگاه منتظر خدمات خوب نمیمانند. آنها پیشتر با دادن پول خدمات خوب را تضمین میکنند. امتحان کن. دفعه بعد که غذای خاصی در یک رستوران میخوری، از پیش خدمت بخواه که به میز شما بیاید. دستت را روی شانه‌اش بگذار و بگو این $5 برای توست. میشه از من و دوستم خوب پذیرایی کنی؟ همانطور که آقای شوف گفت، شما باور نمی کنی چه اتفاقی رخ میدهد. آنها دور میز شما میچرخند. شما مجبور نیستید به چیزی فکر کنید و نگران باشید که قهوه‌تان را دیر بیاورند. آیا شما پیام اصلی را دریافت کردید؟ بله، همان پول اما سبک متفاوت. عشق و دوستی. زندگی کردن با سبک همچنین به معنی زندگی در تعادل است و یکی از مهمترین عوامل تشکیل دهنده یک زندگی متعادل داشتن کسی است که شما را دوست دارد و شما نیز او را دوست دارید. اگر فردی هست که به آن علاقه دارید، بدانید که چیزی با ارزشتر از این وجود ندارد. وقتی کسی به فرد دیگری اهمیت می‌دهد، این نشان دهنده زندگی به غنی‌ترین شکل آن است. به شدت و با جدیت از عشق مراقبت کنید. اجازه ندهید چیزی در سر راه عشق شما قرار بگیرد. اگر یک صندلی در سر راه عشق باشد، من پیشنهاد می کنم آن صندلی را نابود کنید. اجازه ندهید چیزی عشق را از شما بگیرد. یک کلمه قدیمی خردمندانه می گوید گنجینه های زیادی وجود دارد، اما بزرگترین آنها عشق است. به عبارت دیگر، بهتر است یک چادر و در ساحل زندگی کنید و عشق را بشناسید تا اینکه تنها در یک عمارت زندگی کنید. خانواده و عشق شما باید مانند یک باغچه رشد کنند. زمان، تلاش و تصور باید دائما وجود داشته باشد تا بتواند این باغچه را شکوفا کند و رشد دهد. علاوه بر عشق، دوستی هم بسیار مهم است. نمیتوان روی آن قیمتی گذاشت. دوستان شما افرادی شگفت‌انگیز هستند که همه چیز را در مورد شما میدانند و هنوز هم شما را دوست دارند. دوستان شما کسانی هستند که در سختی‌ها به شما کمک می‌کنند. در زندگی هیچ تضمینی نیست و وقتی به سمت بالا حرکت می کنید، مطمئن باشید که دوستانی داشته باشید که در این راه به شما کمک می کنند. زندگی هم فراز دارد و هم فرود و هم دوستان. دوستان واقعی باعث می شوند این فرازها پرنشاط‌تر و فرودها برایتان راحت‌تر باشد. من یکی از این دوستان خوب و واقعی را دارم. اگر من به صورت غیر منصفانه در برخی از کشورهای خارجی به زندان افتاده بودم، من با او تماس می گرفتم. آیا می دانی چرا من به او زنگ می زنم؟ درست است، زیرا او حتما برای کمک می آید.
او یک دوست واقعی است، کسی که شما را از یک زندان خارجی آزاد می کند و من می دانم که اگر هزینه خارج کردن از آن زندان به پول بسیار زیادی نیاز داشته باشد، او باز این کار را می کند و اگر مدت زمان زیادی طول بکشد، او تا هر وقت که نیاز باشد تلاش می کند و دست بر نمی دارد. او یک دوست واقعی است. امیدوارم شما همچنین دوستی داشته باشید. من همچنین چند تا دوست عادی دارم، آشنایانی که احتمالاً میگویند وقتی به کشور برگشتی به هم زنگ بزن. من حدس میزنم همه ما چنین دوستانی داریم. مشکل زمانی رخ میدهد که نقش آنها در زندگیمان را با دوستی واقعی اشتباه میگیریم. در نتیجه به یاد داشته باشید زندگی خوب یک مقدار نیست. زندگی خوب یک نگرش، عمل، ایده، کشف و جستجو است. زندگی خوب از سبک زندگی می آید که صرف نظر از میزان حساب بانکی شما به طور کامل توسعه یافته است. یک سبک زندگی که با حس همیشگی لذت در زندگی، یک سبک زندگی که میل شما را برای تبدیل شدن به یک فرد ارزشمند و موفق تحریک می کند. ثروت بدون شخصیت، صنعت بدون هنر، کمیت بدون کیفیت، تلاش بدون رضایت و دارایی بدون شادی به چه درد می‌خورند؟ در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.